گفتی این چیه این عموده؟ قالب خشتمالی که خشت این این خشتا این قالبشه. قالب خشتمالی که خشت اقامتگاه رو که قدیما پدران ما با اینا زدن و به قول معروف اینا رو ساخته. این قالب خشت. قالب خشته. این ترازو بزرگ برای چیزای گندم و حالا گندم و طالبی و حبوبات و خربزه و سیب و پیاز و اینا بوده. اون کوچیکه میگفتن برام حالا وزنه‌های خودشو داشته. وزنه‌های خودشو داشته. بله. بسیار عالی. بسیار عالی. این خرمنکوب. خرمنکوب واقعیه. واقعی. بله واقعی. این تیغه هاشه. بله. این مال خود گلپایگانه، ولی ما سمت مثلا علی گودرز اینه که بیشتر دیم بوده که خاک در نیاره. چون اینجا آب فراوون بوده اون زمان. این برای جایی که آب کمه که سوالاش کوتاه‌تره. ساقه گندم کوتاه‌تره. اما خودت معرفی نکردی. ایشون عروسایی هستن. به هنرمند قالی و قالیچه که الان داره میبینی که داره دار قالی به پاس و داره قالی میواره. بسیار عالی. بعد این قالی خاصیه مال منطقه؟ والا این مال این منطقه این والا بهش میگن قالی چی میگن؟ کاش زرنیم میگن، ولی خب زرنی بهش میگن؟ زرنیم 1.5 متر. ببین زر قدیم به متر زر میگفتن. بعد از رو همین نقشه میبافین دیگه؟ آره از رو همین نقشه. خب این حالا هنوز گل و بوته هاشه. نه از روی نقشه داریم میبافیم. از رو همین نقشه. اینا مادر چی بهش میگن؟ حلقی بهش میگن؟ خودم خوش کردم. نه خودتون خوش مال تو حیات منه. انجیره؟ زردالوه. این برگ زردالو که اینجا مثلا کل این منطقه برگ زردالو اینگار هست دارن، درسته؟ ما میدونیم این کاری بفرم. گردشگرای مهربان خوش اومدید به روستامون. مجیدی خیلی آقاست، مهمون خونش باصفاست، خانوم خوبی داره، مهربون و خوش اخلاق، باغش بزرگ و باصفا، پر از انواع میوه ها، حبوب آلوالو دارن، هم سیب و زردآلو دارن، لواشکاشون خوشمزه است، ترش و شیرین و بامزه است. بفرمایید صفا کنید، مجیدی را دعا کنید. نون با خونش باستانیه، خاطره هاش داستانیه. مادر بزرگ مهربون کلوچه میگفت برامون، دلاشون با صفا بود، پر از لطف و وفا بود. این روستا که الان میبینید انقدر خشک و سرسبز نیست. این روستا صفایی داشت، آب و هوایی داشت، جایی با صفایی داشت، جوبای پر آبی داشت، کنار جوبا پر از سبزه و گلای بنفشه بود، شاپرکا به دورش با ناز و کرشفه بود، درختا بودن سبز و بلند، با ماه و خورشید میگفتن سخن، چشمه و درخت با هم ساخته بودن، سالها دل به هم باخته بودن. یه روز داغ تابستون که رسید، درخت از بالا تو چشمه آب ندید. درخت‌ها افسرده شدن، کمر درد و پژمرده شدن، شاخه هاشون شکست و ریخت. آقا چوب‌بره اومد رسید، درخت‌ها از تباری. یه عده بی وفا شدن، از این روستا جدا شدن، ولی ما موندگار شدیم، توکل بر خدا شدیم، چون که جایی نداشتیم، کسب و کاری نداشتیم، تا اینکه عمو قدرت از راه رسید، بازم به ما داد امید، با اینکه دل شکسته بود، قصه‌دار با افسرده بود، بازم شکر خدا کرد، اقامتدار رو بنا کرد. ما هم امیدوار شدیم، بازم و دل شاد شد. بسیار عالی. آخه
الهی. بعد جالب این شعر همه رو خودتون گفتین. شعرم خودتون. میگه آقا قالی با قالی بدن قالی با قالی شعر بعد این خیلی یعنی طبع شاعری خیلی بسیار زیبا تو این چه داستان این روستا، مردم، وفایی، هجرت، مهاجرت، همه کی اینقدر هنرمند، که خدا نگهدارش باشه و سلامت باشه. شعر گفتن به حال یه ذوقی میخواد، یه هنری میخواد که این دیگه حالا دیگه خدادادیه دیگه وجود ایشون هست و بسیار داستان قشنگی هم داره تمام شعرش. مثلا شما خودت نظرت راجع به زندگی روستایی چیه؟ حالا من نمیگم که حتما همه از شهر بیان روستا زندگی کنن یا از روستا برن شهر. خودت به عنوانی که به هر حال توی سنی هستی که به هر حال نماینده طیفی از جوونا میشی که حالا خیلی‌ها ممکنه اصلا به روستا فکر نکرده باشن یا مثلا فکر میکنن که آقا روستا محل جایی برای زندگی نیست. خب شما بودی، تجربه داشتی، خودت نظرت راجع به زندگی روستایی چیه؟ من خودم اگر بخوام جایی رو برای زندگی انتخاب کنم 100% روستا انتخاب میکنم. چون کلا خب بیشتر الان میگن همه میگن تهران و خب واقعا تهران یه محیطی داره که نمیشه اونجوری که توی روستا زندگی میکنی زندگی کرد. درسته امکانات بالایی داره، مثلا آموزشش، تحصیلش این خیلی بالاه، ولی خب بازم من روستا انتخاب میکنم چون در کنار اینکه امکاناتی نداره ولی خب صفا و صمیمیتی که بین اهالیش هست توی بقیه شهرها نمیشه پیداش. رفتیم دار قالی عزب خانوم رو دیدیم و حالا میریم که بافت صنایع دستی هم سبد و تفت و جا قاشقی و جانونی اینا رو ببینیم با اون چلاریایی که بافته که توش قدیم تخم مرغ میچیده. حالا میریم در اقامتگاه به صنایع دستی اونو به معرض نمایش می‌ذاریم. بله بسیار. بریم. بفرمایید. اونجا که صحبت کردیم که صنایع دستیمون در اقامتگاه بومگردی همون قدرت چیده میشه و بافته میشه، بعد میریم تا صنایع دستی را بدون معرفی کنیم. به به. درود بر شما. سلام، خسته نباشین. خواهش میکنم بفهمید. اینم اکرم خانم یوسفی، هنرمند صنایع دستی. بله. و میبینین و مشاهده میکنین. عباس آقای رمضانی همسرش. اما قدر اینا چه چیزای جالبی چیدید اینا؟ اینا نوارای قدیم است و ضبطای قدیم، ولی الان نمیخونه، اینا یه فاسد شده، ولی ما برای نمادین گذاشتیم که یه یاد و خاطری. اون چیه بالا اونجا گذاشتین؟ این کلپنجه است. چجوری کار میکرد؟ این کلپنجه حالا بذار این کلپنجه خوبتر بیارم بهتر بیارم، این یه خورده چیز شده. خب اونو بدون میگم که چجوری باش کار آره خب اونو ما ببینیم اینجا چه اتفاقی داره میفته. به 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 زیبا. خب الان اونا که الان خیسه چیه داستانش؟ اینا ساقه گندمه. ساقه گندم. بعد باید بذارید خیس بخوره. گندم ما تابستون که گندم ها دست میان صحرا میریم و میگردیم جایی که گندمش مناسب تر باشه و بهتر باشه که به درد این کارمون بخوره. به قول معروف میخریم و بار ماشین میکنیم میاریم خونه. بعد میشینیم این گندم که اینجوری نیست که گله داره بعد تاشو میریشیم. بله ساقه‌شو میچینید تمیز میکنید. گلهشو میگیریم و ریشه‌های تاشو میگیریم و به این صورت در میاد. بعد دیگه اینا 2-3 ساعت جلوتر خیس میکنیم باهاش این کارا رو انجام. چند ساعت جلوتر باید خیس بشه؟ حداقل 2 ساعت خیس میخوره. 2 ساعت باید خیس بخوره. خب اما خود اینجا داره اونجا روی دیوار آویزون کرده. گفتین همین بود. گفتی کلپنجه برای دیرو کردنه که هم گندمایی که الان اکرم خانم داره با ساقاشون این صنایع دستی رو میوفه گندم دیرو کنن، میشینن گندمو میچینن میذارن بغل اینجا، هم ولو نمیشه که شیر شه به قول من که چیز زمین، همین که
بافه بزرگتر میشه. همین که اگه یخبی داست خورد به سنگ برگشت میخوره پشت این دستشون ها نمیبره. این در واقع اینو برای دست ایمنی دستم هست. دستکش فنیه دیگه در واقع. میره توی میگه اول ابزار بعد به بنگهکار. اینجا اون قدیما بازم آها. از این استفاده میکردن. اونم گندما رو جمع میکرده تو دهن خودش. آره کل پنجه. آره همین گندمی که چیده میشه حالا گندمش بعد برای ساقش میاد اینجا و میشه صنایع دستی که اکرم خانم همون گندمیه که میگیم که این باید حتما خیس بشه، چون که الان این ساقه گندم که خشکه، وقتی که میخوایم ما این حاصل رو میخوایم التهابش بدیم داخل اینجا این میشکنه. آره همینجوری که میخوایم این میشکنه اینجوری، پس این فایده نداره. بعد این باید خیس بشه. حالا اون که خیس شده الان تو دستتونه دارین کار میکنین؟ بله این الان داریم باهاش کار میکنیم. این چی میبافین دارم؟ این میخواد کلاه بشه. کلاه؟ بله. کلاه اسیری. کلاه میذارم. بله. اولی از این میاد بعد میشه. بعد اما گردش که میاد از این حسیرها اینا استقبال میشه، بعد معرفی میکنید اینا معرفی میکنیم همین تورایی که میان به عنوان سوغات میگیرن و میبرن اونجا برای حالا دوستاشون برای خودشون به فروش میرسن. بسیار عالی بسیار عالی. اما این چیه بغل دست شما؟ این جرجیره. جرجیر؟ بله. جرجیر چیکار میکنه؟ پنبه را یا همون گلوزه را میکردن زیرش، از تو اون قوزش که در میآوردن میکنن زیر اینجا، بعد اینا تابش میدن، پنبه ها میاد اونور، این بذرش اونا پنبه تخمش میریزه این بر. آها یعنی پنبه صاف میکرد پاک میکرد. پنبه صاف میکرد که پنبه رو دونه جدا میکرد. آره پنبه دونه. این مکانیکش چجوری کار میکرد؟ میشه این موقعی که این الان وقتی که پنبه یا گلوزه بره زیرش میچرخه، ببین یه بلبرینگ داره اینجا که این موقعی که تنگ میفته این شروع کنه به چرخیدن. شروع کنه به چرخیدن و پنبه میره اونور و دوناشو میریزه این. چقدر جالب. یه ضرب المثل یا یه چیزانی گفتن این چه کویست که یه طرفش برف میباره یه طرفش تگل دونه پنبه دونه بوده. برف هم که اون پنبه بوده که میبره اونور. خب این الان خودش هم به هر حال مال سالیان قبل دیگه. آره شاید 150 سال شاید 200 سال قدمت داشته باشه. این الان 200 سال قدمت داره. به چقدر زیبا. خب چیه اینا زنم؟ ما امروز میخوایم آش ترخینه بپزیم. آش ترخینه مثلا به این راحتی نیست که یهو بیاد تو این ظرف. بله. اول ما ماه آخر تابستون که میشه این گندم میبریمش میخریم میاریمش خونه میشوریم میبریمش بلغور میکنیم به این شکل. این آمادش بلغور شده گندم. بلغور شده گندم. شب میذاریم با این دود خیس میکنیم تا صبح. بله. پخته صبح که دوباره میذاریمش رو گاز. بله. پخته میشه این. اینه مثلا میذاریمش آفتاب کوچیک میکنیم. میذاریم آفتاب بهش بخوره. بعد تو زمستون که خواستیم این آشو بپزیم میایم اینو از شب خیسش میکنیم. اینو در واقع اینو مواد اولیه برای همین آش ترخینه است. بله. این پیاز داغه. بله. این سیر داغه. بله. نخود لوبیاشه. بله. نعنا داغ. بله. سبزی. بله. خب بعد میشه این الان دیگه دیشب حالا خیس کردیم صبح گذاشتیم پخته شده. بله. شده این به این شکل در اومده. این آش ترخینه است. آره این آش ترخینه است. اما خب دیگه حالا اینا رو من دیگه به خاطر که وقت کم بوده گفتم جداگونه. بله. حالا بریزم اینا رو قاطی میکنیم. آره. این الان داریم قاطی میکنیم چیه؟ این سبزی. سبزی چیه؟ سبزی تره جهوری. بله. گشنیز پخته شده دیگه. اسفناج. آره اینا رو به خاطر که وقتمون کم بوده اینا رو پختیم. حالا دیگه پخته شده. نه دیگه اینا مواد اولیه‌اش هم. آره نخود لوبیا میریزیم. نخود لوبیای پخته شده. و حالا آماده سرو کردنه. آش یک تو زمستون بیشتر درست میشه. این آشیست که تو زمستون درست میشه. تزیینات ما نعنا داغ، سیر داغ، پیاز داغ. حالا ببینید چقدر زیبا میشه. این سیر داغ. نعنا داغ به مقدار خوشگلی.
به مقداری که خوشگل بشه. آها ای والله چه گلی شد. بله اینم پیاز دار. پیاز دار. پیازهای اینجا پیازهای محلیه، بسیار خوشمزه. با پیاز چند تا چشم و یا چند تا نقطه میذاریم. یه حکم، یه شکل اسلیمی ایرانی شده در واقع. این آش ترخیمه. بفرمایید. با آقا مرتضی داریم جوجه سیخ میکنیم. آقا مرتضی چیکار میکنیم؟ ما داریم جوجه سیخ میکنیم. به به. موادش از شب قبل آماده کردیم. بله. الان هم داریم که به سیخ میکشیم و بزنیم جوجه محلی روی زغال و جاتون خالی ناهار رو بزنیم. این کاملا غذا ایرانی. به به به. زغال یه دستش میکنیم. بله. و قرار این اتفاقای خوب اینجا بیفته. میشینیم. به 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 به. حرفه‌ای. قارچه هم میزنیم به سیخ میخوایم کبابی کنیم. قارچه کبابی کنیم. بله اونم فلفل و اونم گوشه. بسیار عالی. خب میبینیم که به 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 رنگ تغییر کرده. طلایی شده. حرفه‌ای شده. این الان دیگه قارچ و فلفل سبز و این قرمه سبزیه. به به. چقدر خوش رنگ و چقدر خوش روغن و سبزی ها از همینجا تهیه میکنه. سبزی های باغ فکر کنم. آره بله بسیار عالی. سبزی های باغ، تره جعفری، شنبلیله، بله گشنیز. اینا این سبزی ها اول سرخ میشه و بعد اول باید بگیریم بیاریم پاک کنیم. بله بشوریم سرخ کنیم بعد دیگه که میخوایم خورش بذاریم راحتیم دیگه. بسیار عالی. دست شما. اینم برنجی که در واقع این غذای قرمه سبزی رو یه غذای ایرانی که با برنج خورده میشه. بسیار دست شما درد نکنه. زنده باشید.
من قاشق دارم اینجا. خلاصه تیپ رو امروز زدیم. بفهمید ما هم به جمع شما پیوستیم، دستتون درد نکنه، خدا برکت بده انشالله. سلام علیکم. به به چه برایی خوشگلی، خوش تشریف آوردین. اینا الان میان پیش مادراشون. بله میان پیش مادراشون. اومدن پیش مادراشون. آقا تو دیگه بزرگ شدی، نخور دیگه، بذار اون بخوره. جداشو کنم دیگه. آره اون ضعیفش میکنه. آره ضعیفش میکنه. یه دو سه تاشو باید جداشو کنه. هر کدوم از این براها یعنی مامان خودش رو پیدا میکنه و شیرشو میخوره و میره. الان چیکار میکنیم همون؟ الان داریم کاوچو قاطی میکنیم. آها میریزیم براشون، یه دفعه صبح بهشون میدیم، یه دفعه ظهر. این در واقع تو زمستون چون یکم کمتر چیز میدن کمکی بهشون میدین دیگه. آره دیگه باید جو بهشون بدی، کنسانتره بدی. بیا خب اینا با نظم و ترتیب سر جو و کا یک جا نشسته و میل میکنن، زندگی میکنن دیگه الان. آره یعنی قشنگ تر 6 ماه خود سالی دوبار آبستانشان دوبار میذار. به خب شیرا الان گرفت. بله این شیرا الان از دیشب تا حالا گذاشتیم تو این سینیا و گرفت. خب الان چیکار میکنیم؟ الان گرده آوردم دارم تیکه تیکه میکنیم بندازم روش. آره گرده همون در واقع به نون محلی و که شکلش گرده میگیم. بله اینا تیکه تیکه میشه توی این شیر گذاشته میشه، کمی خشک میشه دیگه، خودشون میگیره هم قطعه. درسته؟ بله حالا میشه این وقتی که میندازه روی اینجا روی این شیر نونا میگذاره این جذب اون نونه میشه. آها آره شیرا این شکل. آها قشنگ میشه مادر اولی. بله این سرشیر حالا جذب این نونه میشه و بعد میذارش تو بشقاب و انشالله که به سلامتی همه دوستان همه خانواده به سلامتی میریم.
اون لایه اون سرشیری که روش بسته سریع میچسبه بهش. خامه میچسبه بریم. این یعنی آماده است. الان آماده. حالا یه سری شیره انگور روش میریزن میخورن، یه سری عسل میریزن، یه سری با شکر. آها. یه سری همینجوری بدون هیچی میخورن. آره جالب شد. به به. هر تیکش صبونه مقوی هم میشه همون. بسیار مقوی، بسیار مقوی. هر که صبونه اینا بخورید تا ناهار حتی تا ساعت 1 و 2 بعد از ظهر به گرسنه‌اش نخواهد شد. ما همه چیز ارگانیکه. این شیر خب اما قدرت شب شد و دیگه فکر شب و زندگی شبانه. بله. بله. زنم خسته نباشید. سلام خوب هستی قربان؟ حال شما خوبه؟ سلام علیکم. حال شما خوبه؟ خیلی ممنون. گوجه داره خورد میکنه ایشون. مهمون درمون رسیده املت میخوان. آها از اون املت های خیلی شاکار و زیبا. خسته نباشید. بفرمایید. مهمونمون دیزی میخوان اینجا. به اینم دیزیه. نسوزی. به. این دیزی همه چیزش اینجا ارگانیکه. آره این الان داره در واقع جا میفته دیگه. نه جا افتاده چون که قول شکم زیاد بود روغنش پیدا. آره این گوجه همون املت های شاکار. آره این املت کنم براش مهمونایشه. آره بفرمایید. ایشون هم اخوی هستن. بسیار بزرگه. سلامت باشید. خیلی خوش تشریف آوردین ان شاءالله که سلامت باشین ان شاءالله. حالا میرسیم خدمت شما، میبینیم میتون با هم شما هم درد نکنه. میشینیم یک شب نشینی سلامت باشید. در حال آماده کردن غذای مهموناست. اونو هم قدرت میبره. ماست و سبزی و کاسه و گوشتکوب و سبزیام از سبزی و در واقع هم باغچه خودمونه. حالا بله. حالا اگه کم اومد معمولا خریداری میشه ولی خب معمولا برای سفره ان شاءالله که سلامت باشید. همینجاست. قربونت برم. بسیار عالی. خیلی زحمت کشیدید. بریم برای کوچولو. خب اما قدرت داری شب نشینی میریم. داریم شب نشینی. اون یکی از مادر بزرگا. این فانوسه چیه دستتون؟ این فانوس برای روشنایی است. برای روشنایی است که جلو پامونو ببینیم. بله. بعدیم با اینا میرفتم آبیاری. بفهم. البته روستا برق که داره ولی یه جایی که حالا دم این قله تاریکه ما فانوس گرفتیم که هم یادی از گذشته کنیم و هم به هر حال جلو پامونو ببینیم.
سلامت باشین. سلامت باشید. خیلی ممنون. زنده باشید. من دیگه گفتیم زود بریم تا خوابت نبره. گفتم یه موقع میخوای بخوابی زود بریم. نه باشه اما فقط بلند نگه. باران رو میبینم پس از باران ساعت 11. کسی کاری داره چشی خالی؟ بقچه های مادر بزرگه که باز شده و این دیگه چند وقت دیگه اینا پیدا نمیشه. این بقچه ها پر از خوراکی های خوشمزه. خودشون کجا؟ چوب بریده اره ندیده، آرد کشیده آسیاب ندیده، پیرن دوخته سوزن ندیده. چیستان 3 تاشو. خب 3 تا. چوب بریده اره ندیده، آرد کشیده تو آسیاب سیمیه. ندیده، پیرن دوخته هم سوزن ندیده. سنجه. آفرین. جواب اشاره میگم. اینه جوابش این بود. سنجه. استاد این چیه که وقتی پره کار داره وقت خالی خواب داره. دستش پره کار داره. موقعی که پره کار داره وقتی که خالی خواب داره. من بگم؟ آقا اجازه. بفرمایید. من بگم؟ کفشه؟ کش